برای انتخاب یک صرافی خوب برای خرید و فروش ارز دیجیتال باید به چه ویژگی‌هایی توجه کنیم؟ درود دوستان و همراهان عزیز، یاشار هستم. به دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس خوش اومدید. امیدوارم از هر جای این کره خاکی آبی رنگ تصویر من می‌بینید حال دلتون عالی باشه و از نعمت سلامتی برخوردار باشید. شاید خیلیاتون با خودتون بپرسید چرا دانشگاه؟ به خاطر اینکه فرق نمی‌کنه کاربر جدید دنیای ارز دیجیتال فارکس باشید یا اینکه سالها تو این حوزه دارید ترید می‌کنید و فعالیت دارید. اگه یه نگاه کوچولو به پلیلیست چنل بندازید، از آموزش ترید و تحلیل تکنیکال پرایس اکشن پیشرفته RTM، اونم به روش تدریس FSCM که شبیه سازی روش تدریس دانشگاه کانادا هستش بگیرید تا آموزش ساده ترین مفاهیم و ابزارهای لازم تو دنیای کریپتوکارنسی و فارکس، همچنین معرفی و تحلیل ارزها و ایردراپ های پرپتانسیل میتونید تو این پلیلیست پیدا بکنید. در یک کلام قراره تو این چنل مسیر آموزش کسب درآمد دلاری رو با هم دیگه طی بکنیم و نهایتاً خبرهای خوب در راه است. خب همونجوری که متوجه شدید موضوع این ویدیو میخوایم در مورد صرافی‌ها صحبت بکنیم. خب دغدغه خیلی از دوستان که تو ایران زندگی میکنند اینه که ما توی چه صرافی ارز دیجیتال رو خرید بکنیم یا نگه داریم، یا تو چه صرافی در واقع میتونه امنیت بیشتری برای ما داشته باشه. خب ما توی سایت کوین مارکت کپ که آموزشش رو قبلا براتون گذاشتم، دوستانی که دوست دارن پلتفرم کوین مارکت کپ رو یاد بگیرن، من لینکش رو حتما در قسمت توضیحات قرار دادم، میتونید استفاده بکنید. اونجا ما لیست انواع صرافی‌ها رو داریم، اما اینکه با توجه به اینکه محدودیت هایی که تو ایران وجود داره، متاسفانه خیلی از این صرافی ها رو ما نمیتونیم استفاده بکنیم، چرا که تحریمیم و خیلی از این صرافی ها نیاز به احراز هویت داره و ما ایرانی ها نمیتونیم توش احراز هویت بکنیم. ابتدا ما میایم ویژگی های کلیدی که قراره که یه صرافی خیلی خوب داشته باشه رو با هم دیگه مرور میکنیم. نهایتا میریم تو سایت کوین مارکت کپ ببینیم که حداقل بین صرافی‌هایی که ما میتونیم توش فعالیت بکنیم کدوم صرافی‌ها میشه توی ایران ازش استفاده کرد. دوستان، اولین فاکتور کلیدی صرافی‌ها امنیته. نه تنها صرافی‌ها، کلا شما تو هر حوزه‌ای که میخوای فعالیت بکنی، حالا یا بیزنس یا هر پلتفرمی هست، بحث امنیت حرف اول میزنه و باید صرافی‌های مورد نظر ما از نظر امنیتی تو سطح بالایی باشن. مثلا فاکتورهای امنیتی مثل کد 2 مرحله‌ای خیلی مهمه که اکثر صرافی باید این قضیه رو حتما پشتیبانی میکنن. و نکته دوم اینه که دارایی‌ها رو توی کیف پول‌های سرد نگهداری بکن. پس این دو تا فاکتور خیلی مهمه، پشتیبانی از کد 2 مرحله‌ای و اینکه تمام دارایی‌هاشون رو توی کیف پول‌های سرد، منظورم همون کیف پول‌های سخت افزاری هست، نگهداری بکنن. نکته دوم کارمزد اون صرافی. خب مشخصا هرچه کارمزد خرید و فروش یه صرافی کمتر باشه، مرغوم به صرفه تر خواهد بود. اما این نکته رو یادتون نره که کارمزد پایین باعث نشده باشه که کیفیت خدماتی که میدن به مشتری‌ها کم شده باشه. این نکته هم خیلی مهمه. پارامتر سوم تنوع ارزه. ببینید دوستان، اگه یه صرافی از همه انواع ارزها داخلش موجود باشه، هم آلت کوین ها رو داشته باشه، هم میم کوین ها رو داشته باشه، هم شیت کوین ها رو داشته باشه، خوبیش اینه که ما لازم نیست هی صرافی های مختلف رو ثبت نام بکنیم و داخلش در واقع بیایم هی احراز هویت داشته باشیم. اما این نکته رو یادتون نره، صرافی‌های رنک اول هرچند که اصلا تو ایران نمیشه ازشون استفاده کرد، شیت کوین توش اصلا پیدا نمیشه. ما میتونیم کلا 2 تا صرافی مثلا انتخاب بکنیم، یه صرافی رو در نظر بگیریم برای ارزهای رده بالای جدول و یه صرافی دیگه هم در نظر داشته باشیم برای خرید مثلا یه سری شیت کوین هایی که توی صرافی‌های رنک بالا پیدا نمیشه. فاکتور چهارم رابطه کاربری این صرافی هستش. خب معلومه که هرچه کاربر پسندتر و ساده‌تر و راحت‌تر باشه، خب افراد تازه کار و همچنین حرفه‌ای راحت‌تر میتونن با این صرافی کار بکنن. و فاکتور پنجم حجم معاملات صرافی است که بسیار بسیار فاکتور مهمی هستش، چرا که هرچه حجم معاملات یک صرافی بیشتر باشه، نقدینگی این صرافی بیشتره، از اون ور چارت قشنگتری خواهد داشت و نهایتاً ما برای خرید و فروش دچار مشکل نخواهیم شد. فاکتور ششم که برای خیلی از کاربران مهمه، پشتیبانی 24 ساعته هستش. برای شما بارها اتفاق افتاده که
خب حالا یا رمز فراموش کردید یا رمز دو مرحله‌ایتون دچار مشکل شده یا نمیتونید وارد صرافی بشید یا اصلا کلا یه ارزی رو جابجا کردید به مقصد نرسیده، براتون خیلی مهمه که پشتیبانی آنلاین داشته باشه و بتونید مستقیما با پشتیبانی صحبت بکنید و مشکلاتون رو حل بکنید. فاکتور هفتم مجوز و نظارت قانونی هستش، یعنی اینکه هر صرافی تحت نظارت نهادهای مالی معتبر باشه و هر صرافی در هر کشوری بایستی مجوزهای قانونی برای فعالیت رو داشته باشه. فاکتور هشتم آپشن ها و ابزارهای معاملاتی هستش، یعنی که مثلا یه صرافی علاوه بر اینکه حالا شما خرید اثبات میتونی بکنی، فیوچرز داشته باشه، پرپچوال داشته باشه، آپشن داشته باشه و همچنین ابزارهای و حالتهای مختلف خرید و فروش رو هم داشته باشه، مثل لیمیت و مارکت و حالا سل استاپ و بای استاپ و توی یه ویدیویی در مورد انواع معاملاتی که توی ارز دیجیتال فارکس میتونیم انجام بدیم رو من اونجا کامل توضیح دادم. در این مورد خیلی نمیخوام توضیح بدم، اون ویدیو رو حتما لینکش این بالا قرار میدم، حتما از این ویدیو استفاده بکنید. و فاکتور نهم و فاکتور آخر فاندینگ ریت ها هست، شاید کمتر به گوشتون خورده باشه. در واقع نرخی است که معامله‌گران بازار آتی دائمی فیوچرز ها باید دریافت یا پرداخت بکنن که معلومه هرچه این ریت پایین‌تر باشه به نفع معامله‌گران خواهد بود. اینکه حالا فاندینگ ریت چیست، من توی ویدیوی مجزای ما با این فاندینگ ریت خیلی کار داریم، خیلی نکته خیلی مهمیه، ابزار خیلی مهمه برای شناسایی روند بازار. در آینده این نوید رو بهتون میدم که در مورد فاندینگ ریت من یه ویدیوی کاملا تخصصی وریفای خواهم ساخت که اصلا مفهومش چیه، چطوری محاسبه میشه، اصلا چه کمکی ازش میتونیم بگیریم برای شناسایی ارزها و همچنین توی کار ترید چطوری میتونیم از فاندینگ ریت ها استفاده بکنیم. اما نهایتا با این نوتا فاکتور که خب مشخصا نمیتونیم همه این فاکتورها رو مورد بررسی قرار بدیم، چرا که تو ایران خیلی از دوستان محدودن و نمیتونند در واقع تمام این فاکتورها رو یک جا توی یه صرافی ببینند. اما بریم توی سایت کوین مارکت کپ ببینیم که توی ایران از کدوم از این صرافی‌ها میشه استفاده کرد و نیاز به احراز هویت نداره. دوستانی که با این سایت آشنایی ندارن، من باید بهتون بگم که آموزش کامل کوین مارکت کپ رو طی یک ویدیو 1 ساعته به صورت کامل تمام بخش ها و اطلاعاتی که میشه از این سایت گرفت رو آموزش دادم. یک سایت مرجع دیتای کریپتوکارنسی هستش. هر دیتایی که شما بخواید از ارزهای دیجیتال اینجا میتونید شما پیدا بکنید. در آینده با این سایت خیلی کار داریم، حتی میشه ارزها و شت کوین ها و مم کوین های ترند رو هم میشه از این سایت کوین مارکت کپ پیدا کرد، هرچند که برای پیدا کردن اینجور ارزها سایت ها خیلی زیادن، ولی از این سایت هم میشه کمک گرفت. ما الان تنها استفاده که میخوایم از این سایت بکنیم، بریم ببینیم که قسمت اکسچنجاش، یعنی اون صرافیاش، ببینیم که چه شرایطی وجود داره. این بالا شما منوی اکسچنج رو میبینید، خودش اینجا تقسیم بندی کرده صرافی به سنترالایز و دیسنترالایز، متمرکز و غیر متمرکز. بازم اگه دوستان صرافی متمرکز و غیر متمرکز رو تفاوتشون رو نمیدونن، من ویدیویی در این مورد ساختم، داخل توضیحات براتون قرار میدم، حتما این ویدیوها رو ببینید. خب من اکسچنج رو که بزنم، بریم ببینیم که شرایط صرافی ها. همین بالا اکسچنج رو بزنید کافیه، چون هم دکس ها و هم متمرکزه ها، یعنی هم متمرکزه ها هم غیر متمرکزه ها رو با همدیگه اینجا برای شما میاره. از این بالا خب قسمت اثبات رو شما کلیک میکنید و با قسمت دریوتیو، این دوتا رو ما با هم دیگه کار، این دوتا مال صرافی‌های متمرکز هستن و این دوتا دکس ها در واقع. این دکس ها هم که مخفف دیسنترالایز اکسچنج هست، یعنی صرافی غیر متمرکز، فعلا باشون کار نداریم، بعداً باشون ما کار داریم. الان ما با این دوتا کار داریم، در واقع قسمت اثبات و بازار مشتقات، همون فیوچرز و آپشن و اینا. ابتدا بیایم توی بازار اثبات، یعنی وقتی بازم تفاوت اثبات و دریوتیو رو من قبلا کامل توضیح دادم، ویدیوشو حتما تو قسمت توضیحات براتون قرار میدم. اثبات یعنی که خود ارز رو بخریم، یعنی بحث حالت قراردادی نخواهد داشت، یعنی شما میرید داخل صرافی خود ارز رو میخرید، در واقع هولد میکنید، برای هولد کردن ازش استفاده میکنیم. اوکی، ببینید صرافی ها رو بر اساس 6 تا فاکتور اینجا اومده رنک داده بهش. بر اساس والیوم هستش، لیکویدیتی یا همون نقدینگی، میزان بازدید هفتگی، تعداد مارکت هایی که داره، تعداد کوین هایی که ساپورت میکنه و بر اساس فیات هایی که ساپورت میکنه.
بر اساس این 6 فاکتور اومده رنگ داده. اوکی، یعنی اینکه یه دونه از این فاکتورها مهم نخواهد بود. در واقع خیلی از این صرافی‌ها رو می‌بینید که حجم بالاتری دارن، یعنی حجم معاملات بالاتری دارن، ولی رنگ در واقع بالاتر یا پایینتری. مثلا همین الان بای بیت رو نسبت به کوین بیس شما مقایسه بکنید، کوین بیس حجم معاملاتش کمتره اما رنگش از بای بیت بیشتره، به خاطر اینکه خب لیکویدیتیش بیشتره و آیتم‌های دیگه‌ش هم اگه مقایسه بکنید 100% بهتر از بای بیت خواهد بود. خب حالا ما کدوم از این صرافی‌ها رو، اول اینکه من صرافی‌های زیر رتبه C رو اصلا سعی میکنم نرم طرفشون. اوکی، من خودم خط قرمزم، خودم اینجوریه. اوکی، من صرافی‌های زیر C رو اصلا نگاه نمیکنم بهشون، خیلی اعتماد بهشون نخواهم داشت. بحث امنیت و هک شدن و اینجور داستانا خواهد بود. اما صرافی‌ها رو ما یکی یکی بیایم پایین، بایننس و کوین بیس و بای بیت و اوکی ایکس و آپ بیت و کارکن و اچ دی ایکس و بیت گت و بیت فینیکس و کوکوین و گیت آی او مکسی. این صرافی مکسی تا چندی پیش احراز هویتش اجباری نبود، اما بر اساس محدودیت هایی که خب صرافی‌هایی که تو آمریکا اینا مجوز میگیرن باید حتما بحث احراز هویت براشون 100% انجام بشه. مکسی هم ما نمیتونیم استفاده بکنیم رتبه 12. Crypto.com هست، بایننس TR هست و بینگیکس. بینگیکس رتبه 15 هستش دوستان، هنوز احراز هویتش اجباری نشده ولی به زودی اجباری میشه، ولی صرافی نیست که بشه خیلی بلند مدت روش فکر و صرافی که صرافی مورد علاقه خودم هم هست و ازش استفاده میکنم. خب حالا بچه‌ها ایران نمیتونن ازش استفاده بکنن ولی صرافی خیلی خوبیه، من ازش خیلی راضیم. دوستانی که خارج از کشور هستن میتونن از این صرافی استفاده بکنن اگر توی در واقع بایننس نتونن، چون الان مثلا بایننس با خود آمریکا و کانادا کار نمیکنه و مشکل داره. میتونید از من حتی بای بیت، اوکی ایکس، کارکن، کوکوین، همه اینا رو بحث کانادا و آمریکاشو چک کردم، ساپورت نمیکنم به خاطر بحث مالیاتیشون و احراز هویت نمیتونید بکنید مگر اینکه اسپات فقط توشون خرید بکنید. به خاطر همین فعلا بینگیکس به نظر من، بینگیکس و مکسی، این دوتا صرافی برای دوستانی که تو آمریکا و کانادا هستن به نظر من میتونه مفید و کاربردی باشه. من دارم ازش هم از بینگیکس استفاده میکنم هم از مکسی استفاده میکنم. من مکسی رو بیشتر برای اسپات استفاده میکنم، بینگیکس رو برای فیوچرز. البته تو مکسی هم گاهی اوقات فیوچرز میزنم، ولی دو تا صرافی فعال من فعلا این دو خواهد بود، مگر اینکه در آینده سیاست ها عوض بشه و از این صرافی من با تک تک این صرافی ها در واقع اومدم صحبت کردم، دیدن که با کانادا مشکل خواهند داشت. خب دوستانی که تو ایران هستن، ببینید دوستانی صرافی هایی که بعد بینگیکس قرار داره، بیت مارت، بیت اسمپ، اینا همشون احراز هویت اجباریه. اوکی، تنها ببینید الان تو رتبه 19 و 20 دو تا صرافی داره دیده میشه، البنک و XT.com هستش. این دو تا صرافی در حال حاضر برای صرافی های حداقل رتبه C به بالا اوکی قابل استفاده است، البنک و XT. اما میریم با هم دیگه این دوتا رو با هم دیگه مقایسه میکنیم. البته بریم صرافی های رتبه‌ای پایینتر که نیاز به احراز هویت هم نداره و معمولا ایرانی‌ها به طرفش اومدن. اخیراً کاسی ایکس هست که تو بیت هست، اینا خیلی دارن در موردشون صحبت میکنم ولی با توجه به اینکه رتبه خیلی پایینی داره من خیلی به طرفشون نخواهم رفت. و صرافی کوینکس هم هست که ازش ایرانی‌ها خیلی استفاده میکنن، رتبهشو خیلی زیر رتبه در واقع 60 هست. اینجا باید شمار رو بزنیم که بیشترشو نشون بدیم. میخوایم بریم کوینکس ببینیم چه رتبه‌ای داره. ببینید دوستان صرافی کوینکس رتبه 72 رو داره، درسته احراز هویت لازم نیست اما رتبهش خیلی پایینه. خب اخیراً هم هک شده بود دیگه، به خاطر همین میگم صرافی‌های رتبه پایین یه مقدار توش کار کردن خطرناک هستش، مخصوصا اگه بخواید فیوچرز کار بکنید. حالا اگر اسپات خرید بکنید خیلی مشکل نیست، چون شما اسپات رو میخرید و میکنید داخل کیف پولتون. خیلی هم میپرسن کیف پول معتبر چیه؟ من دو تا کیف پول معرفی کردم، تراسفالت هستش و کیف پول متاماسک که
هر دو رو آموزش کاملش رو قرار دادم. بازم لینکش رو پایین قرار میدم که دوستانی که میخوان استفاده بکنن بتونن ازش استفاده بکنن. پس دوستان صرافی‌هایی که ما فعلا تو ایران میتونیم ازشون استفاده بکنیم، صرافی رتبه 19 و 20 به نظر من در حال حاضر بهترین گزینه هست برای استفاده کردن. یا صرافی البانک هستش یا صرافی XT هستش. حالا این دوتا رو هم بخوایم با هم دیگه مقایسه بکنیم، ببینید حجم معاملات البانک بیشتره، خب لیکویدیتیش یه مقدار بیشتر از XT هستش، از نظر ویزیت خیلی با هم دیگه تفاوت ندارن، مارکت های XT بیشتره، یعنی جفت ارزهایی که خب حالا ساپورت میکنه بیشتره، کوینای XT هم بیشتره. ببینید دوستان یه سری خوبی ها البانک داره، یه سری خوبی ها XT داره، اون دیگه سلیقه خودتونه. من نه پروموتر این در واقع صرافی هستم نه پولی از اینا گرفتم که بخوام این صرافی ها رو به شما معرفی بکنم، بر اساس تجربه خودم دارم این صرافی ها رو به شما معرفی میکنم. خیلی از این چنل ها بر اساس پولی که میگیرن صرافی به شما معرفی میکنن و بر اساس رفرالی که میخوان در واقع پول ازش در بیارم. بر اساس استفاده که خودم کردم تو این مدت میخوایم تجربه ما در اختیارتون قرار بدم. صرافی البانک و XT خیلی با هم دیگه فرق نداره، فقط البانک توی اثباتش یه مقدار کارمزدش بالاست، اما توی فیوچرز با XT خیلی با هم دیگه فرقی ندارن. خب XT خوبیش اینه که خیلی ارزهای بیشتری نسبت به البانک داره، مخصوصا توی شت کوین ها و مم کوین ها ارزهای بیشتری رو ساپورت میکنه. اوکی، حالا بریم توی صفحه خودشون، دیتای دیگه هم میتونیم ازشون بگیریم. روی هر کدوم از اینا کلیک بکنید، تریدینگ والیوم هستش، توتال اسست هست و ارزهایی که داره ساپورت میکنه، توکن هایی که داره رو اینجا کامل داره به شما نشون میده. x.com هم میتونید روش کلیک بکنید و وارد صفحش بشید و مشخصاتش رو ببینید. حالا من دیگه این کارو نمی‌کنم، اما تو قسمت دریوتیو یعنی فیوچرز و آپشن اینا رو بریم با هم دیگه مقایسه بکنیم. اینجا هم رتبه بندی داره دوستان. اینجا تو بازار آپشن یعنی بازار مشتقات کلا XT رتبه خیلی خوبی داره، اینجا اومد جلو زد. هرچند که یه نکته بهتون بگم، دیتای دریوتیو یک مقداری نمیشه روش حساب کرد، چرا که میان ربات میندازن و حجم معاملات رو خیلی مصنوعی میارن بالا. به هر حال توی دریوتیو با توجه به این نکته هم XT فعلا از صرافی‌های دیگه یعنی از البانک خیلی جلوتره، رتبه 23 هست. پس برای فیوچرز هم XT میتونه خیلی بهتر باشه. حجم معاملاتش رو دارید میبینید، فی رو دارید میبینید توی میکر و تیکر. خیلی از دوستان میگن الان میکر و تیکر چیه؟ دوستان من حتما در آینده ویدیوهایی رو در مورد میکر و تیکر خواهم ساخت، اما خیلی خلاصه بهتون بگم میکرها در واقع اوردرهایی هستن که بازار رو میسازند، لیکویدیتی ایجاد میکنن، به خاطر همین فیش 100% کمتره. ببینیم مثل چی میمونه. دقیقاً داخل صرافی وقتی شما اوردر مارکت میذاری در نقش تیکر هستی، اوکی، بنابراین فی شما بالاتر خواهد بود. اما موقعی که اوردر لیمیت میذاری شما در نقش اینکه لیکویدیتی دارید ایجاد میکنید و به عنوان میکر حساب میشید، به خاطر همین فی شما کمتر خواهد بود. پس بنابراین وقتی از مارکت استفاده میکنید فی شما بالاتر خواهد بود. فیش نسبت به ببینید مثلا نسبت به بایننس اگه نگاه بکنید خب معلومه که بیشتر خواهد بود، اما خب نسبت به خود البانک بریم مقایسه بکنیم، مکسی میکرش صفره، خیلی مکسی فی پایینی داره، خیلی فی پایینی داره، برای فیوچرز خیلی میتونه مناسب باشه. البانک هم 600 و 200 هست نسبت به XT. تیکرش خیلی فرق نداره، اما تو میکرش خب بهتره، موقعی که میخواید چیز بذارید بهتره. اما حجم معاملات البانک خیلی پایین تر از XT هست و به نظر من چون حجم معاملاتش بیشتره به نظر من چارتش خیلی قابل اعتماده. یک نکته خیلی مثبتی که XT داره نسبت به صرافی البانک اینه که XT چارتش به خاطر همین حجم بالاش خیلی به بایننس نزدیکه، خیلی به من این دوتا رو با هم دیگه مقایسه کردم، واقعا عین بایننس هستش. هم ما حتی اون ظاهر
کاربریش هم خیلی شبیه بایننس است، آدم احساس میکنه تو صرافی بایننس داره کار میکنه. به هر حال XT و البنک دو تا گزینه‌ای هست که تو ایران به نظر من از نظر رتبه میشه چون نیاز به احراز هویت ندارن بیشتر قابل اعتمادتر هستن نسبت به صرافی‌های دیگه‌ای که احراز هویت نیاز ندارن. من توی ویدیوهای آینده هم آموزش XT هم آموزش البنک رو براتون قرار خواهم داد، اما فعلا فوکسمون رو XT هست چون به نظر من چارتش خیلی بهتر از البنکه، حجم معاملات دریوتیوش خیلی بالاست. نکته دیگه است اینی که به IP اصلا حساس نیست و اخیراً خب البنک فارسی ساپورت نمیکنه، اما دقیقاً اخیراً نمیدونم البنک فارسی رو اضافه کرده یا نه، ولی XT رو مطمئنم که فارسی رو ساپورت میکنه و یکی از امتیازاتش اینه. خب دوستان، بنابراین بر اساس اینکه ما نمیتونیم بر اساس تحریمی که تو ایران وجود داره بیایم از صرافی‌های رنک بالا استفاده بکنیم، حداقل از صرافی‌های بالای رنک C استفاده بکنیم و البنک و XT فعلا جزء آیتم هایی هست که میشه ازشون استفاده کرد. من تو ویدیوهای بعدی در اولین فرصت XT رو که ویدیوشو آماده کردم به زودی برای شما بارگذاری خواهم کرد. البنک رو هم البته خیلی با هم دیگه فرق ندارن دیگه، شما یه صرافی رو یاد بگیرید بقیه صرافی‌ها تقریبا شبیه هم خواهد بود. این دیگه تصمیمی با خودتونه و بر اساس تجربه به نظر من البنک توی مخصوصا برای خرید اثبات فی بالاتری داره و از طرفی تعداد سکه ها ارزهایی که داره ساپورتش کمتره و XT یک امتیاز بزرگی که داره اینجا مم کوین ها و شیت کوین ها رو خیلی خوب ساپورت میکنه. خب دوستان، امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگه کوین مارکت کپ رو بلد نیستید حتما ویدیوش رو ببینید، خیلی سایت مرجعی اطلاعات خیلی خوبی میتونه به شما بده. اگر نقطه نظری در مورد صرافی‌ها دارید، اگه سوالی، پرسشی، چیزی دارید داخل کامنت ها بهم بگید، من سعی میکنم در کوتاه‌ترین زمان ممکن بهتون جواب بدم. نهایتاً اگر کاربر جدید دنیای ارز دیجیتال هستید، پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال میتونه تو این حوزه خیلی به شما کمک بکنه، چون از ساده ترین مفاهیم و ابزارهایی که شما تو این حوزه نیاز داری به صورت رایگان به شما آموزش خواهد داد. دنبال خرید پکیج دوره و اینجورا نباشید. اگه دوست دارید ترید رو هم یاد بگیرید، پلیلیست پرایس اکشن پیشرفته یا RTM کامل ترین آموزش پرایس اکشن پیشرفته یا RTM رو در اختیار شما قرار خواهد داد. هم مدیریت سرمایه، هم روانشناسی ترید و هم خود تحلیل تکنیکال رو به صورت کامل من تو این پلیلیست قرار دادم و میتونید برید فیدبک دانشجویان رو هم ببینید که چقدر میتونه براتون مفید باشه. ممنونم تا انتهای ویدیو با من همراه بودید. من سعی میکنم تو ویدیوهای بعدی آموزش این صرافی رو براتون قرار بدم. روز خوش، روزگارتون طلایی.